خب برای انتگرال گرفتن با انتگرال نامعین شروع میکنیم، یعنی انتگرالی که صرفاً میخوایم انتگرال یک تابع رو حساب کنیم و بازه ابتدایی و انتهایی در نظر نداریم که بخوایم حاصل اون رو هم محاسبه بکنیم. فرض کنید که یک تابعی داریم، مثلا من سینوس x رو به عنوان یک تابع تعریف میکنم. میخوام انتگرال سینوس رو محاسبه بکنم. برای محاسبه انتگرال از تابع اینت استفاده میکنیم و اون تابعی که قرار هست انتگرالش رو بگیریم به عنوان ورودی به تابعمون اعمال میکنیم. خب نتیجه‌ای که به ما میده منفی کوسینوس x هست و هممون خب میدونیم که انتگرال سینوس x برابر هست با منفی کوسینوس x. حالا اگر من تابعی داشته باشم که تابعی از متغیر x و y باشه، مثلا چند متغیر داشته باشه اون تابع، یک ورودی دیگه‌ای هم برای محاسبه انتگرال نیاز هست. مثلا اگر من متغیرهای x و y رو تعریف کنم و تابع f رو به این صورت تعریف کنم که هست y سینوس x و حالا میخوام از تابع f بر حسب متغیر x مشتق بگیرم. خب میبینیم که به y به عنوان یک ضریب نگاه کرد، چون دارم بر حسب متغیر x از این تابع مشتق میگیرم و حاصل رو منفی y کوسینوس x داد. حالا میتونستیم بر حسب y مشتق بگیریم، تفاوتی نمیکرد. بر حسب نیازمون برای حل مسئله میتونیم این رو تعریف بکنیم. خب به سراغ انتگرال معین میریم. برای اینکه بتونیم انتگرال معین یک تابع رو حساب بکنیم، بعد از اینکه مشخص کردیم تابعی که میخوایم انتگرال بگیریم چی هست و بر حسب چه متغیری میخوایم این انتگرال گیری رو انجام بدیم، کافیه که دو مقدار مینیموم و ماکسیموم بازه‌ای که روش انتگرال میگیریم رو به عنوان ورودی وارد کنیم. مثلا من میخوام انتگرالم رو از بازه 0 تا پی محاسبه کنم. خب جواب 2y هست، یعنی مقدار 0 و مقدار پی رو در حاصل این انتگرال قرار میده و از هم کم میکنه. خب تعریف انتگرال معین همین هست. مباحث این جلسه به پایان رسید. اگر سوالی، نظر یا پیشنهادی دارید از طریق کامنت میتونید مطرح کنید. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و نوتیفیکیشنش رو هم میدونید دیگه فعال کنید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراهمون بودید.